سلام عرض میکنم خدمت دوستای محترم. من مجید هستم توی کانال تکنود. توی این ویدیو قصد دارم که بهتون آموزش بدم به چه شکل میتونید فایروال سوفوز رو توی محیط مجازی سازیتون نصب بکنید و از مزایاش بهره مند بشید. همونطور که میدونید فایروال سوفوز توی دو حالت اپلاینس و ویرچوال اپلاینس وجود داره که میتونید ازش استفاده کنید. اپلاینس که میشه همین دیوایس های سخت افزاری که شما توی دیتا سنتر و اتاق سرور هاتون و داخل رک هاتون دارید و به صورت فیزیکال هست، و غیر از اون ویرچوال اپلاینس هستش که میتونید روی زیرساخت مجازیتون نصبش بکنید و حالا از طریق اختصاص پورت گروپ های مختلف به شبکه های متفاوتی اختصاص بدید و همون فیچرهای اپلاینس های فیزیکال رو روی ویرچوال اپلاینس ها هم داشته باشید. میخوایم که حالا توی این ویدیو دقیقش رو بهتون بگم اینه که روی ویم ور ورک استیشن من بتونم یه سوفوزی نصب بکنم و صفحه تنظیماتش رو بتونم ببینم و بالا بیارم و بعد از اون حالا توی ویدیوهای بعدی سناریوهای پیچیده و سناریوهای دیگه‌ای که حالا وجود داره رو روشون پیاده بکنیم. قبل از اینکه وارد نصب بشم اول بهتون توضیح بدم که چطور میتونید اصلا فایلای نصب فایروال سوفوز رو در اختیار داشته باشید. وارد سایت sophos.com باید بشید. البته این سایت برای کاربرای ایرانی محدود شده است و شما باید از طریق یک VPN وارد سایت بشید. توی منوی ساپورت Downloads and Updates فایروال اینستالر رو بزنیم و بعد از اون صفحه باز میشه که گزینه‌های متعددی برای دانلود داره. من از این بالا بخوام بهتون توضیحش رو بدم اینه که یه ایزو فایل میتونید اینجا دانلود بکنید برای نصب فایروال سوفوز که میتونید از این ایزو فایل توی پلتفرم‌های مختلف و هایپروایزرهای مختلف فایروال سوفوز رو نصب بکنید. پایین‌تر که بیایم اینجا میتونید VM های آماده و نصب شده سوفوز رو داشته باشید که واسه هایپروایزرهای مختلف به صورت مجزا قرار داده شدن. حالا ما قراره که از همین پکیج استفاده بکنیم با حجم 497 مگ از ایزوش. میبینید که به مراتب کمتر حجمش. حالا این برای VMware هست. پایین‌تر که برای هایپر وی و KVM و سیتریکس هم تو قسمت‌های بعدیش قرار داده شده. من اگه رو دانلود کلیک بکنم فرمی باز میشه که میتونم دانلودش بکنم و میبینید که چون من از قبل دانلودش کردم و دارمش میرم مستقیم سراغ نصب. از طریق اوپن ویرچوال ماشین بازش میکنم و میرم توی اون فایل دانلود شدم و OVFی که وجود داره رو انتخاب میکنم. یه اسم برای VMی که قرار ایجاد بشه میذارم و روی درایو تیم یه VMware سوفوز یه فولدر ایجاد میکنم برای فایلش و ایمپورت رو نهایتا میزنم. حالا کاری که قرار هست که انجام بدم اینه که کار پیچیده ای البته نیست. من اینجا یه دیوایس سوفوز خواهم داشت که به یه کلاینتی وصل هست. اینجا میخوام IP 192.168.1.1 رو بدم و این طرف IP 192.168.1.2 رو، و این مجموعه رو چون نیاز هستش که داخل یک نتورک باشه که بتونه تنظیمات انجام بشه داخل یه لن سگمنت قرار میدم که اسمش هم میخوام بذارم لن 1. حالا ممکنه که لن های مختلفی بعدا بخوایم توی سناریوهای دیگه داشته باشیم. من اسمش لن 1 میذارم و کارت شبکه اینجا و اینجا رو روی تنظیم لن 1 خواهم گذاشت، لن سگمنت با اسم لن 1. خب
کار ایمپورت انجام شده. همونطور که میبینید 4 گیگ مموری به این VM اختصاص داده شده و یک کور CPU، 16 گیگ برای فکر میکنم که OS باشه و 80 گیگ هم برای محل ذخیره سازی لاگ های سیستممون هستش که اینجا مشاهده میکنید. من VM رو روشن میکنم. اینجا صفحه بوت لودر هست که من هم گزینه‌ای که وجود داره و نصبش انجام شده هست قبل رو انتخاب میکنم. منتظر میمونیم تا لود بشه. در حال اینستال کردن دیفالت کانفیگ. خیلی نباید زمان ببره، نهایت 2 تا 3 دقیقه بعد سوفوز ما بالا بیاد و بتونیم کار رو شروع بکنیم و تنظیمات رو انجام بدیم. خب صفحه پسورد بالا اومد و ما با رمز پیش‌فرض ادمین میتونیم الان وارد تنظیمات سوفوز بشیم. قبل از اینکه وارد تنظیمات بشیم یه end user terms هست که اینجا خب طبیعتا باید accept رو بزنیم تا بتونیم به تنظیمات وارد بشیم. کاری که میخوایم اینجا انجام بدیم اینه که نتورک کانفیگوریشن دیفالتی که روی سوفوز هست رو تغییر بدیم و به اون رنجی ببریم که دلخواهمون هست و تنظیمات رو از روی بروزری که روی کلاینتمون وجود داره دیگه پیگیری کنیم. من گزینه 1 رو میزنم که تو تنظیمات نتورک بریم و میخوایم که اینترفیس کانفیگوریشن انجام بدیم. پورت A مون رو به همون نشون میده که همون پورت اولمون باشه 172.16.16.16. این IP پیش‌فرضی که روی دیوایس های سوفوز هم هست و خب روی ویچوال اپلاینسی که به صورت آماده از سایت سوفوز هم گرفتیم این IP ست شده. اینجا به همون نمایش میده. IP پورت B هم به همون نشون میده که به صورت پیش‌فرض چی هست و اینجا به همون میگه که میخوای تنظیمات IPv4 رو انجام بدید یا نه، که اگر نخوایم خب اینتر رو میزنیم همونجوری که مشاهده میکنید. ما چون میخوایم تنظیم انجام بدیم وای میزنیم. IP که میخوایم دیوایسمون رو پورت 1 داشته باشه رو وارد میکنیم و سابنت مسکی که یا این اصلا پاک نمیشه کرد از تو اینجا. چنجینگ IP ادرس اینو کاری نداریم. خب الان در حال تغییر دادن اون IP آدرس هست و IPv4 هم که IPv6 هم که نمیخوایم تغییر بدیم. اینجا به اون میگه IPv6 رو میخوای عوض بکنیم. من کلید اینتر رو میزنم که به معنای نه هست و وارد صفحه‌ای که قبل از این نشون داده میشیم. خب بقیه کار رو باید بریم توی محیط کلاینتمون انجام بدیم. فقط قبل از اینکه این کار رو انجام بدیم بریم این لن سگمنتمون رو درست بکنیم. پورت 1 مون رو بندازیم توی لن سگمنتی که قرار بود بسازیم. اسمش رو میذارم لن 1. لن سگمنت پورت اولمون رو میذارم لن 1 و لن سگمنت اینجا رو میذارم لن 1 که توی یک شبکه قرار بگیرم و برادکست دامینشون خب یکی باشه. من اینجا یه تنظیم آی پی هم شاید لازم باشه انجام بدم. یه چکی بکنم ببینم آی پی مون چیه. خب تنظیم آی پی مون درسته. آی پی 1.2 داریم و خب دیفالت گیتوی هم البته خیلی لازم نداریم در حال حاضر، ولی خب روی سوفوز قرار داده شده. ببینم پینگ از روی سوفوز داریم یا نه. پینگ سوفوز هم داریم.
این به این معنیه که ما میتونیم الان تنظیمات رو انجام بدیم روی خود سوفوز. خب آدرس سوفوز هم که 11 هست 192.168.1.1 و با پورت 4444 که به صورت پیش‌فرض روی خود سوفوز فعال هست به صفحه تنظیمات سوفوز وصل میشیم. ارور سرتیفیکیت رو دیدید که حالا حتما آموزشش رو قرار خواهیم داد که چطور سرتیفیکیت رو آماده بکنید و بدون اینکه وارنینگ روی براوزرتون داشته باشید و سرتیفیکیت ولید رو ثبت بکنید بتونید توی تنظیماتش وارد بشید و کانفیگ رو انجام بدید. یه اند یوزر ترمز هست که طبق معمول اکسپت رو میزنیم و وارد صفحه بعد میشیم. اینجا میگه که یه پسورد پیچیده دیگه بذار. پسورد پیش‌فرضش ادمینه که تو اولین ورود باید عوضش بکنیم. روی این تیک هم که میگه آخرین فرموری که هستش رو من بگیرم به صورت اتوماتیک در حین همین ویزارده یا نه که من تیکش رو برمیدارم. خب این سکیور استوریج مستر کی این یه پسوردی لازم داره که شما اگر بکاپی از تنظیمات سوفوزتون بگیرید و بخواید ریستورش بکنید این ریستور کردن ها رو یه پسوردی لازم داره که هر کسی نتونه اون بکاپی که شما دارید رو بتونه ریستور بکنه. پسورد پیچیده و 12 کاراکتری باید بذارید. و اینجا هم تیکش رو باید بزنید تا کانتینیو رو براتون روشن بکنه. به این معنیه که میگه که پسوردی که اینجا وارد کردی رو حتما یه جایی داشته باش که بعدها اگه نیاز شدش بتونی ازش استفاده کنی و بکاپت رو ریستور بکنی، چون اگر پسورد وجود نداشته باشه دیگه بکاپی هم نخواهید داشت. پسورد رو حتما یه جای محفوظی نگه دارید تا حالا در موقع لزومش بتونید ازش استفاده بکنید. کانتینیو رو میزنم. یه هاست نیم اینجا ازمون میخواد که میشه فایروال نیممون. اسمشو میذارم سوفوز 1. منطقه زمانیمونو میخواد برای تایم خود سوفوز. کانتینیو میکنم. اینجا هم صفحه رجیستری هستش که خب من چون لایسنس معتبری ندارم و نمیتونم اینو رجیسترش بکنم. فقط دقت بکنید که این روی گزینه اول باید باشه I have an existing serial number، یعنی چیزی که پیش‌فرض خودش داشت و این تیک رو بزنید که بتونید وارد مرحله بعد بشید. فقط دقت بکنید فیچرهایی که اینجا داره برای 30 روز قابل استفاده است و بعد از اون فیچرهای سوفوز به صورت کامل از کار میافتن. خب basic setup is complete به همون میده و اینجا فیچرهایی که داریم ماژولای اصلی خود سوفوز رو بهمون نشون میده که استاتوس سبز رنگ و اِوالویتینگ دارن، یعنی اینکه الان فعال هستن و میتونیم ازشون استفاده بکنیم. فقط دو تا فیچر ساپورت، دو تا ماژول ساپورت هستش که اینجا قابل استفاده نیست و خب منطقی هم هست. این هم میتونیم برای کاستومر اکسپریانس که نیازی هم نداریم میتونیم خاموشش بکنیم. فیدبکی اگه مثلا داشته باشه یا دستگاه باگی داشته باشه به شرکت سوفوز اطلاع میده برای حلش. اینجا میتونیم اسکیپ تو فینیش رو بزنیم که وارد مرحله بعد نشیم و مستقیم دیگه بریم تو تنظیمات خود سوفوز، یعنی که از اینجا کانتینیو رو بزنیم و ویزارد رو ادامه بدیم و تنظیمات تکمیلی رو هم انجام بدیم. یه قسمتی اینجا داره به اسم چوز گیتوی که به همون میگه که دستگاه رو میخواید توی چه حالتی توی شبکه قرار بدی، که یا روت مود باید باشه یا بریج مود. حالت بریج مود اینه که دستگاهتون به صورت
لایه دویی توی شبکه قرار میگیره ما بین روترتون و شبکه داخلیتون، شبکه لنتون، و ترافیک هایی که قرار به سمت روترتون بره رو حالت مانیتورینگی انجام میده و یه سری قابلیت ها رو شما میتونید اونجا ببینید، مثل intrusion prevention system و malware اسکنینگ و ایمیل کانتنت اسکنینگ و حالا این مواردی که داخل خود سایت قرار داده و تصویرش هم که میبینید، یعنی فایروال اینجا قرار گرفته، یعنی سوفوز اینجا قرار گرفته و فایروال که اینجاست و گیتوی این دیوایس هاست. از طریق سوفوز ارتباط برقرار میشه با فایروال و این در میانه شبکتون قرار میگیره و شروع میکنه به تحلیل ترافیک عبوری از سمت خودش. یا تو این حالت بعد قرار بگیره که حالت بریج موده، و یا اینکه تو حالت گیتوی مود بعد بذاریدش که به صورت گیتوی شبکتون در میاد و همه فیچرهایی که بخواید استفاده بکنید از سوفوزتون رو دیگه توی اون حالت روت مود خواهید داشت. خب من تنظیم رو پیش میبرم. حالا این هم تصویریه که خود سایت سوفوز گذاشته، خیلی هم با کیفیت نیست. این چیزی که من میبینم خیلی تاره و همونطور که میبینید میتونه دستای مختلف داشته باشه روی شبکه‌های مختلفه و اینکه اینترنت هم به خودش وصل کرده، حالت گیتوی شبکه در واقع قرار میگیره توی شبکتون. خب من روی حالت روت مود میذارمش. آی پی که ست کردیم که میذاریم میمونه. میتونیم DHCP رو روی این دست الان فعال بکنیم یا اینکه بذاریم تنظیمش رو برای بعد، که من حالا تنظیمش رو برای بعد میذارم انجام بشه. کانتینیو میکنم. و نتورک پروتکشن هایی که میتونیم حالا تیکشون رو الان بذاریم یا اینکه میتونیم توی صفحه تنظیمات خود سوفوز که رفتیم رو این پنل برامون باز شد اون تنظیمات رو اونجا پی بگیریم، که من اینجا حالا تنظیمش انجام نمیدم تا بعد بتونیم اینا رو تک تک بهشون رسیدگی بکنیم. برای ارسال نوتیفیکیشن های مختلفی که لازم میشه دیوایس برای ما بفرسته یا آدرس ایمیل میخواد که من آدرس ایمیل خودم رو وارد میکنم. ایمیل آدرس فرستندرم برای خودم رو میزنم که و انکریپشن پسوردم برای اینکه این برای بکاپ گرفتنه که شما بخواید بکاپ بگیرید از دیوایستون و ارسال بکنید برای این آدرس ایمیلی که اینجا نوشتید، میتونه یه پسوردی هم روش بذاره و فایلاش رو انکریپت بکنه که اگه بخواید مثلا شما ریستور رو انجام بدین این پسورد رو حتما احتیاج پیدا میکنید. من این تیک رو برمیدارم و کانتینیو رو میزنم. اسپیشال ایمیل ادرس به نظر میاد که یه جایی رو من اشتباه وارد کردم. gmail.com جیمیل اینم دوتا دات خورده. خب اینجا هم که مجموع تنظیماتی که توی همین ویزارد انجام دادیم و بهمون نشون میده که اگه بخوایم تغییراتی انجام بدیم میتونیم برگردیم به مراحل قبلتر، یا اینکه یک کپی از این داشته باشیم و یا اینکه روی ایمیلمون بتونیم این تنظیمات رو بگیریم تا به عنوان شروع بدونیم که با چه تنظیمی سیستم رو بالا آوردیم. فینیش رو میزنم تا دیگه وارد صفحه تنظیمات خود سوفوز بشیم. یه سری کانفیگوریشن هاییه که بعد از تنظیممون بعد انجام بشه. دیوایس یه بارم بعد از اون ریبوت میشه. فکر میکنم یه 3-4 دقیقه زمان میبره تا دستگاه بالا بیاد. من ویدیو رو پاز میکنم، به محض اینکه بالا اومد دوباره ویدیو رو پلی خواهم کرد. خب همونطور که میبینید صفحه لاگین سوفوز باز شده و یه حدود 3-4 دقیقه طول کشید. من با یوزر ادمین و پسوردی که اونجا ست کردم وارد تنظیمات سوفوز میشم برای اولین بار.
و مشابه همون منویی که تو صفحه رجیستر دیدم رو اینجا مشاهده میکنم که به همون ترتیبی که اونجا این صفحه رو رد کردم همون کار رو انجام میدم و کانتینیو رو میزنم. توضیح هم داده که برای 30 روز فیچرها کار خواهند کرد و وارد صفحه تنظیمات و پنل مدیریتی سوفوز میشن. بدین ترتیب میتونیم اینجا نتورکی هم که کانفیگ کردیم رو مشاهده بکنیم. 3 تا اینترفیس باید اینجا باشه، A و B و C و تنظیمی که ما روی پورت Aش انجام دادیم و شبکهش رو با کلاینتمون یکی کردیم و IP دهی کردیم و تونستیم تنظیمات رو باز بکنیم. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره و بتونید کاراتون رو توش انجام بدید، تستاتون رو انجام بدید. من سعی میکنم حالا با فیچرهای ادوانسی که روی سوفوز هست کار بکنم و خدمتون ویدیو رکورد بکنم و انشالله که بتونید به بهترین نحو ازشون استفاده بکنید. خوشحالم که در خدمتون بودم. ممنونم ازتون که توجه کردید تا اینجای ویدیو. ازتون متشکرم و خدا نگهدار.